این روغن رو تو هر غذایی بریزی طعم غذا تو از این رو به اون رو میکنه. برای درست کردن این روغن طعمدار و خوشمزه هرچی از پیازهای متنوع‌تری استفاده کنین طعم بهتری هم میگیرید. که من اینجا از پیاز قرمز، سفید، زرد و پیازچه و تر فرنگی استفاده کردم. سرتای پیازا رو بزنین، پوست رویش رو هم بگیرین و درشت خردشون کنین. تر فرنگی رو هم برش میزنیم و لایه‌هاش از هم جدا میکنیم چون لابلاش گل داره و بعد میشوریم و خشکشون میکنیم. توی قابلمه پیازها همراه با تر فرنگی و پیازچه رو میریزیم و روغن بهش اضافه میکنیم تا جایی که روشون رو بپوشونه. حرارت رو روشن کنید. چند دقیقه اول حرارت زیاد باشه، بعد حرارت رو خیلی خیلی کم کنید. هر از گاهی هم پیازا رو هم بزنید. اجازه بدین که پیازا حسابی قهوه‌ای بشن. بعدش هم صاف کنین و بریزین توی شیشه. طعم این روغن بی‌نظیره. از این روغن میتونین توی همه غذاهاتون استفاده کنین، مخصوصا غذاهای پلویی. از این پیازای باقی مونده میتونین داخل خورشاتون بریزین یا همینجوری نمک بزنین یا با پنیر بخورین. نگم که چقدر خوشمزه میشه. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.